دوستا و قومای کل سلام. یک چند روز میشه که من یک کتاب میخواندم به نام Why Nations Fail The Origin of Power, Prosperity and Poverty. اتر از ناک است دو آدم است، یکشی به نام دارون است، دیگهشی جیمز ای رابینسون. دیگه ما از خاطر زیر منشن منم که ما چرا این کتاب را خواندم. مطلب ما در اکسیدنتال هم در توم کردم بازی پیش چی مات خوش مات مطلب تایتل چی دیگه باز ما چرا که مین تیم هم زو پورا کنیم مطلب کتاب درباره گرد زو میگشته و بسیار ساده گبه که مطلب یک عام آدم هم شاید ما بگم یک بچه 15 سالم که است بفهمه. باز چرا که مین تیم شی که ساده بود، الان که تاپیک شی قص کلانه دعوای شی قص کلانه، لیکن مین کانسپت شی که بسیار ساده بود. هم خاطر ما گفتم بیل ما قد دوستام که شیر کنم، شاید یک چند نفر منیزی که اینترست بگیره. خب مین تیم شی که اینی قص ساده است که مگه او قومایی که مطلب خود تاریخی حواله آمده از مختلف جا که باز ما یک چندنیش که قد شما اشاره منم دیگه. مین تیم از اینی است که مگه هر قومی که اکسترکتیو ورسس چیزه که است انکلوسیو، بس این قصه ساده. اکسترکت شما خود شما خبر هستین که تو یک و آدمایی که سر طاقت است اونا کوشش نه که زیاد بور کنه. اکسترکشن مطلب دازرگی برو بدر که دور مگه دازرگی که است اور پیداوارم شاید مو ترجمه کنی شاید صحیح باشه دیگه. اونو که مطلب اونایی که سر طاقت است، اونایی که اختیارات که داره، اونا که کوشش نه هر چقدر زیاد از منی مردم خسته برو بدر کنه و د پیش خودون خسته ذخیره کنه. انکلوسیو شونو است که مطلب تو اکثری تو تقریبا تمام حصای مردمان که است تو آزادی میدی از لحاظ اقتصادی طور پر، از لحاظ سیاسی طور پر و کوشش نه تمام گروه های یک معاشره را که است تو منی حصے حکومت که است شامل کنی. مطلب حکومت تر خونم شه تمامی منی حکومت باشه، مطلب نماینده ایزو دیگه مطلب مفادات از نار که است چیزا کنی. باز برای از ما که است ایس شاید برای بعض دوستا تا هنوزم که است کنفیوزینگ باشه یک ساده چیزا که ما بگیم بیل که ما مطلب یک ساده دام زبانی از خودون که است ترجمه کنم. دام زبان خودون مو میتونه اور که است یک انالوجی اگر ما برای زو بگیری این طرح میشه که شما منی ساده کاربارا مثلا آدمای کارباری که است بعض آدم مطلب مین تیم از مین کانسپت از این است که مگه تو کی کاروبار که منی یا مثلا تو کی تجارت منی دیگه از منی زور چقدر که تو فایدهش که تو برو در منی یک کلان حصے فایده که است تو دوباره که است ری اینوست که منی مطلب ترم شی، یعنی تو دوباره مور فایده شروع میگیری واپس در منی خود بیزنس میزنی، منی خود کاربار میزنی. بزرگ تر چیکار میشه که کاروبار تو چیکار میشه کلان میشه، یعنی ساده زبان که است دیگه. خار بچه 5 ساله 10 سالم فهمه بالکل ساده گپ است، لیکن اصل اهمیتی گپ ده اینجا است که حکومت خودون چون خبرین که دبل ټیکس مردم که است میچله دیگه. بازار چقدر که اگر تو از پیش مردم گرفتی، مردم چقدر که غریب شد بس ټیکس تو کم میشه. کاش خاص ټیکس کم شد تو هم قص چیکار میشه، هم قص که است تو غریب سی غریب میشه، هم مردم تو غریب میشه، هم که است حکومت غریب میشه، کمزور میشه. مطلب ساده گپ است دیگه. مزو خاطر که است حکومتای غربی که است فهمیدی را لیکن د قراری نه فهمید. بعد از گلوک جنگا که است ماش مور مثال میدم دیگه اونا که است د زین نتیجه رسید. اول که است از انگلند که است باز اونا چطور او منیزو کانسپت چی است که میگه یاره امی در که کاروباری آدم که مطلب ما کاروبار که اونم فایده که میشه تو فایده اقبال کرد واپس منی خودی کاروبار که میندختی بس کاروبار تو پهلاو میشه، هر چقدر که تو پهلاوش دی فایدهش کټه میشه بس مو قصد زیاد میندختی بس مزید ور کټه مور چاخته مور اینجا مو کانسپت کارم دم تو که پیش مردما کی ټیکس کی جمع منی تو دوباره که منی مردما اندختی مردما که است کاروبارایش که است زیاد میشه پیش مردما پیسه مات خرید چه زیاد میشه مردما که است کاروبار نه چقدر کاروباری چیز زیاد شد پیش است زیاد ټیکس ما تو مزید منی مردم خو اندخته میتنه. بعض مردم که است مزید که است ترقی منه مزید مطلبی تر که است هم مردم ترقی نه هم حکومت که است این قصه ده که بس. از برای ما مطلبی پیش از اینکه ما مطلب تاریخی والا مثال بودم برای ما که است خاطر زو اینترستینگ معلوم شد که مثلا د دور زموگر دور جدید را ما بگیری تاریخ رید نری شما خود چون خبرین که کلک ملکا که است کوشش نکی از دیگه جای سرمایه کارار که است کش کنه منی ملک خو بایره، لیکن روی در اسم افغانستان است که 2001 بعد تقریبا ما تمامی ملکا را موگر بگیری از عرب ملکا را سیتایشن موگر بگیری تا مغربی ملکا تمامیش که است تا
آسیایی ملکان حتی که اونا که تمامش در افغانستان مدد و اونا که از دل و جان که میخواست مدد کنن، مطلب نیت هرچی بودن، مثلا اونا میخواست که اون ملک بلی سرش پایستادش نه، مطلب ورد عنوان یک سکسس ستوری برو بدر کنه. لیکن مو تو قدیم جو مطلب دو چیز این ملک را تباه کرد. یک شی مطابق ازی مطلب اردوش که مطابق ازی کتاب که فیتم مای یک شی بود که مطلب د اونجا مردمش که بود در هر لیول، چای که مطلب حکومت چی بود، مردمش بود، مؤسسه‌اش بود، هر کدام از ناکسته در لوٹماری شروع کرد. در جایزی که مثلا ناکسته منی مردم خمی تر که ما در او مگم بین نکتہ الان که اونا در او گبی دموکراسی میزد، لیکن مسئله ترستی که اونجا لوٹمار کدو شروع شد. هر کس کسته در جیب خندخت و اندختو کسته و او چی کار شد باوجود ازی که مطلب حکومتای دنیا منیزو کلو انویست کرد، کلو تلاش کرد، کلو کوشش کردن، دیگه آخرش کسته ناکام میشدن. دیگه حال موجوده حکومت چی که غاصب حکومت است، یه خو مردمار هی لوٹ کده رही است، یه خو معلومدار انجام شکسته. و دیوم کسته دوباره پاکستان هم میتر شما وشنین که مطلب فوج چی که اینجا است دیگه در جایزی که مطلب قد برو دنیا مقابله کنه و کسته درون ملک خو قد کارباره از خود کسته مقابله نه دیگه تر خودش خو بهتر پرفارم نه، معلومدار پیش زور است، اختیارات است، قانون مو کسته جور نه، ولی قانون مل درآمد کسته منامونه یا قانون میدان منامیتنه خودونش خوب دزو بنیاد خود ترقی نه، لیکن ملک شورش نی، هم مردم ش درو غریب میشه، هم ملک ش کسته درو غریب میشه. ای تر که ایندین کسته درو نار بلیز نه خنده و تمسخر نه. ایندین خو بیل کرتا یالی افغانستان که حکومت طالبان و نه لا و دار خنده و تخمرانه بریز نه کسته. دیگه خودون چم کسته تمسخری دنیا کسته خود خور جور کردن. بزینال کسته خو از منیزی کتاب کسته که دوستایی که مگه یار تو خو کتاب خواندی تو از برو کسته چیزا میده. مطلب و چند خوب مثالا میده. منال مثلا در امریکا کسته یک مثالش میده. فر مثال اینجا یک دنا شهر است که مثلا کسته در 1915 یا 18 هم ترام مطلب موچه یک میتنین که مطلب امریکا قد مکسیکو کی جنگ نه وزو شهر تقریبا دو تقسیم شمانیخ کسته دیگه مطلب شاید از او پیش شده مطلب تقسیم شد 19 و 15 تا 19 و 18 شده شما مطلب میتن چکن نام از او شهر است نوگالیس کسته. یک طرفش کسته نوگالیس منی ایروزونای امریکایی نسب شی، دیگه نوگالیس دیگه اون طرفش کسته منی از مکسیکو دیگه مطلب شما رو کسته مگه یک طرفش الان که اردوش از لحاظ جغرافیش سیمه، آبادیش سیم است، مطلب موسمش یک رنگ است، کلچرش یک رنگ است. چرا که بعض اوقات مردم گیاره همه چیز داره متوسطه میدونم گیاره اون چی کسته موسمش خرابه یا فرض مثال جغرافیش خرابه یا فرض مثال مردمایش مختلف، مردم سیاه سفید و ورسی سفید فرض کن یا فرض مثال میگه کلچرش اونجا میگه اینا تاریخش یک رنگ مردم و یک رنگ کلچر داره، یک رنگ جغرافیا داره، یک رنگ موسم داره، تمام چیز یک رنگ است. لیکن یک طرف مو وشنی فول مردمایشی نه صرف لایف اکسپکتنسیش زیاده، مطلب عمرایش درازتر، مردمایش صحتمندتر، مردمایش تعلیم یافته‌تر، مردمایش آسوده تر است، ترقی یافته تر. دیگه طرف کسته بد نیه لیکن در مقابل از بسیار کسته کم دور بسیار پس است. وجهش چیز است؟ وجه او طرف است که او طرف طاقتورای زو معاشره کسته طرف مکسیکو اونا کسته کوشش نکی دولت ده پیش جمع کرد، پیش مردمان گرفته جمع کرده بور مطلب طاقت دولت تمام چیز ده اختیار پیشی چند خاندانا کسته ای طرف ماد. لیکن دیگه طرفش کسته چرا که تعلیم عامه، صحت عامه، کاربرات آزاد، حکومت ری انویست نمونه مردم همزو خاطر کسته و چیکار میشه همو سیم مردم، سیم کلچر، سیم چیز جغرافیا مردماش کسته پیش رفته. پس همزو خاطر نویسنده از کتاب تو باور داره که مطلب انستیتیوشن از که تو جور من معاشره و انستیتیوشن اگر اکسترکتیو است یعنی مثلا کسته پیش مردم میکنه جمع من پیش خودون کسته و نه پس ممنه خودون جمع غریب کمزور میشه، غریب میشه، مردماش شروع مطلب ناکام خامخا سیت میشه بهتر زندگی مونه. دیگه آخر مردمش که غریب شد خود و نه خودون چم کسته غریب میشه. یک سایت کسته دیو مثال کسته اونا که میده اونا کسته مطلب مثال انگلند میدم گفت انگلند مثلا کسته از خاطر رزو مطلب چیزش داد مطلب تو طرف مشرقی یوروپ تو کنو طرف مغرب شه اردو طرف کسته مردماش یک هی سیستم داشتن مثلا کسته تمام زمین از بادشاه بوده، بادشاه کسته زمینا را حساب کنو که لوردز را میداده، اونایی که سردار ده زمانیزمو بگیم طب خان بیگ را کسته میداده. د بدلیزی که مثلا اونا کسته بریز نه ټیکس کلکت نه و ملیټری سرویس مطلب فوج موجود نه دفاع منم چیزا منم
بزونا کست چیکار میکرد مردم را دهقانا را مطلب که زمین میداده که بریزو کشت کنه و شروع مطلب گفت هفته یک روز کار کنه بز است 2 روز هفته بریز مو فری کار کو 3 روز هفته کست بریز مو کست کار کو بز اونا حق نداشتن مطلب تو یک علاقه که مثلا تو مردمی اگر تو دهقان یک لورد که تو بوده تو حق نداشته بغیر اجازه ده زود تو دیگه جای بوری دیگه مثلا کسته مردم کسته دمولیم یک زمین کسته متر موماندن زندگیش معلوم دار کده بودن اختیار نداشتن خلاصه اینچ کسته 2 مختلف انقلاب میشه شما کسته ما نمیخوایم ویدیو دوردرازش نه تاریخش بگم بزمانی اردوش کسته است چیکار میشه که حکومت مجبور میشه که تو قانونا کسته پاس کنه که اختیارات داره کسته چیکار کنه در پیشی نماینده های مردم بیده مثلا کسته طاقت کینگ کم میشه پارلیمنت زیاد میشه بس مطلب خودشم خبر پراپرتی لا که مگبشن میزنی بزو کسته ما که نه صرف مردم زمین داره بلکه اگر تو اگو خیال داره اگو انوینشن داره یگو چیز جور من ایجاد نی اونام کسته سی پراپرتی تو ما کسته بزمزو کسته اونا چیکار نه که بنیادی اندستریال ریولوشن را میده که شما خودشم خبرین کنار هلت منه که مطمئن دیگه دنیا ها را بگیرن خودم چون خبرین که یک ریزه جزیره انگلند وری تقریبا قدر نسب دنیا را کسته نه بلیش ده حد کسته قبضان که مقابل جو کسته ایست یورپ اگر موتوخ کنیم رنگی اوکراین امروز ولی فرانسه رنگی پولند وری کسته موتوخ کنی رنگ خو اوکراین روس را کسته موتوخ کنی الان که نه پیش نه زمین کلو بودن وسایل کلو بودن رنگی انگلند وری تر یک جزیره نبودن لیکن چرا که اونا حکومتایش از اکستراکتیو والا میگیره مستن کسته بزونا چیکار نکی اونا کسته غریب ممنه مطلب کسته کمزور ممنه پسمانده ممنه مثل مغربی یوروپ پر کس کسته پیش نموره دیگه نی مطلب یک چند مثال کسته اونا کسته میده بز یک مثال مثلا تنوان اکستراکتیو والا کسته اونا کسته مثالی سیرالیون را کسته میده مثلا سیرالیون خودشون خبرین که مثلا انگلند قبضه کردت دیگه اونجا مثلا ریلوی لاین هم کسته جورم تشمو من بلوچستان میگیرن مثلا من انډیا کې مو منګر ریلوی لاین درن از خود خو فرمسال کسته لایبرری هسپتالش کس که مطلب بجلی مورن تلگراف کسته اونجا مورن که اونا تمام مقصد چی بود که اونا مثلا اونجا قبضه مضبوط کنه و اونجا وسایل شرکسته بور کنه لوٹ کنه از اونجا خاطر تو نی اون ملکا کسته چیکار میشه که تا هنوز استالان که اونا مینرالز ریسورسز خود داشتن تا امروز که امروز اونا چیکار نه غریب ممنه وضو بات که مطلب انگریزا که مورم و ملکا که آزاد موشه امون نظام بلیز نه کسته حاکم ممنه دیگه همزو خاطر کسته منی از نه کسته غربت ممنه سوای یک منی از نه کسته گندیا تا یک حد را خود تنست زی چین کسته برو بدر کنه شما وشنه کب ترقینه چرکم شروعایشی بنیادایش اشتت خو خیر امید نه سبجکت کو چیز باشه دیگه باشه در نظر ما دوستایی که ما خبر میکنم دوستا از این تاریخا کسته خبره ما مطلب صرف تنوان یک چند مثال کسته پرشم پیش کرد دوستا در نظر ما کسته ویدیو دوردراز میشه امیدم شما مین پوینت زور کسته گرفته باشین تاریخی حواله ما سرسری دادم خالی مطلب طرفش اشاره کردم دیگه باقی دوستایی که اینترستد است اونا خودون چه سرچ کرده اینترنت پر از متریال است اونا باقی خودون چون میتونین مزید از پشت ذکر است بگشتین در نظر ما برای از این ویدیو مقصد کافی است لیکن بازم اگر شما یگو سوال دارین یا پر مثال در نظر شما گو بهتر آیدیا دارین یا خیال نین که مطلب ما آیدیا سے ایکسپلین نتونسته باشم ضرور سوال خورا آیدیا خورا تنقید خود از ما کسته بیرسنین ما اول نه فرصت کوشش کنم کامنت یا جواب خورا بدم تشکر دوست